بنده امیرمان الله سترگ درشوری فرزند زیادخان درشوری. سابقا در زمان حمله مغول چون عشایر قشقایی احتیاج بیشتر داشتن به رفت و آمد ییلا و قشلاقی، همه عشایر قشقایی مایل بودن که اسب پیدا کنن و در ضمن اینا همه‌شون هم اسب داشتن و پیدا کردن، ولی البته اجداد ما علاقه بیشتر داشت و در نگهداری و کشش اسب دقت داشته و همه اینا هم سه نوع داغ داشتن. داغ دو مال درشوری بود، داغ سه مال برادران قشقایی، داغ چهار هم مال پسرعموهای اونا که اینا بود. ولی اسبان درشوری رو چون درشوری ها علاقه‌مندتر بودن بهتر تونستن نسل اینا رو جدا نگهداری کنن. داغ دو رو جد ما درست کرده، میشه گفت 400-500 سال قبل. عرض کنم حاجی بوآقاخان و بعدش پسرش حاج الپناهی بوده، بعد پسرش ایازکیخا بوده، بعد پسر ایازکیخا 3 نفر بودند که زیاد خان و زکی خان و حسین خان که حسین خان رو با دولت‌دوله با هم اعدام شدند. رضا شاه اعدامشون کرد با تمام خوانین بویر احمدی و بختیاری. اول چیز شد، قدغن کردن رفتن اسبا رو به منطقه قشلاقی. به منطقه قشلاقی قدغن کردن که یک سرگردی بود به نام سرگرد نوری که این مأمور این بود که نگذاره اسبا به منطقه قشلاقی برن و در بیضا جلو رفتن همه اینا رو گرفتن که در قشقایی هم معروف به سال نایب نوری. و در اون زمان فقط پدرم 4 تا مادیون و یک اسب نر رو در یه بیغوله‌ای در یه دهی به نام کهرویه اونجا نگرش داشت، ولی بقیه قشقایی‌ها بالاجبار اسباشون رو فروختند و یا مثلا نیم سودی کردند، اینا در دهات موند. وقت بعد که بهار شد عشایر برگشتند، موقعی که عشایر برگشتند باز دستور داد ارتش باید سیلمی‌های ارتش رو بیارد، اون اسبایی که باقی مونده اونا رو از سیلمی‌های ارتش کشش کنند. این بود که پدرم اسباش در حقیقت آبستن بود و اگرم نبود گفت اسبای من آبستنه، از سیلمی‌ها اگر کشیدید کره میندازه. و این بود که اسبای ما موندن. و بعدش چون اسب نری که داشتن نسلا نزدیک بود به مادیونا، سراغ گرفتن یکی از اسبای همون برادرشون که رضا شاه اعدام کرده بود یک اسبی در بیضا داره و رفتن اون رو بردن سیلمی کردن. وقتی سیلمی کردن یک کره‌ای به نام توکل به دنیا اومد، اون کره شد سیلمی همه اسبای قشقایی که بعدش اسب تاج و بعدش اسب شهپر و بعد اسب باجالان و اینا شدن سیلمی در تمام قشقایی که معروف شد، معروف هم بود، اسبای خوبی بودن. رنگشون هم قره‌کهر بود و زرد بود و خیلی کم سیاه و قزل بود.
قبل از اون زیادخان اصلا در حدود 30 اسب برای خودش داشت، ولی برای سوارایی که اطراف بودن همشون اسب داشتن. اون وقت بیشترین اسب هم فرزندان صولت دوله داشتن که رمه بود، در حدود 300 تا اسب بود. حالا 4-5 تا اسب یاغی هست که 2 سال قبل یکیش را اومده بود تو راه ماشین زده بود. هنوز هم 1-2 تا اسبای یاغی ایلخی هست. اینا در زمانی که تمام عشایر می اومدن می رفتن داغاشون رو جدا میکردن که گم نشه، داخل هم نشه. ولی این اواخر دیگه چون چیز شد، کم شد اسباشون، پدرم فقط مواظب بود که داغ 2 را به اسبای اصیل بزنه. سالی که رضا شاه دستور کشش اسبا را از سیلمی های به اصطلاح مال ارتش میخواستن بکشن، از اون سال دیگه مواظبش بود که داغ 2 رو به اسبای اصیل بزنه. و در ضمن ویلیام داگلاس قاضی معروف آمریکایی نوشته زیاد خان پدر اسب، که دیگه بقیهش همش نسبت به اون و سوارکاری و اسبای اینا نوشت. اون وقت اول اومد قشایی که من خودم بودم در نزدیکای آواده. اونجا برای آزمایش اسب و تیراندازی و اینا اول که وقتی اومد اونجا اول یک مسابقه گذاشت بین سوارکارای عشایر. وقت پدرم اول شد، یک چاقو و یک چاقو تیزکن داد. بعد درباره اسبای ما تحقیق کرد که نوشته و بعدش هم باز دانشگاه اوکلاهوما اونه International University of Oklahoma Presses Normand London اینو نوشته. اینم راجع به اسبای درشوری در چند صفحه نوشته. من همون موقعی که رضا شاه سیلمی ها رو آورد، من در حدود 5-6 سالم بود. 5-6 سالم بود که منم دیگه وارد اسب شدم و سوار اسب می شدم. من خودم هم در بچگی اسبایی که به نام خودم میداد پدرم، اونا رو من مخصوصا اسب کارون که خیلی معروف بود، این رو من از بچگی موقعی که جو میدادن بهشون، من بهش کشمش میدادم، قند میدادم، صداش میزدم. وقتی میگفتم کارون میومد و خیلی مهربان بود. همیشه وقتی من میرفتم با من میومد. در سن 17 سالگی که زن گرفتم دیگه اسبا تقریبا بیشترش زیر نظر خود من بود و استبر در منطقه قشلاقی ساختیم در تنگ چوگان کازرون، یعنی غار شاپور. و تابستونام که اونجا دیگه منطقه آزاد و اینا بود در مهرگرد سمیرم که الانم اونجاست. و اسبای زرشوری و این باعث این لباش باز باشه، در ضمن اینم یه خورده‌ای بازتره برای اینکه برای خوردنش و اینا اینجاش
بهتره اینجاشم فرو رفتگی نداره، چشمشم کوچیک نیست و در ضمن این گلوشم بزرگ نیست. اینجا فکشم من همینجور میبینید یه خوردی گرد و بازه و اونجایی که گردن به سر میچسبه اینجا هم نه، اگه کوچیکتر باشه زشته، اگر هم بزرگ باشه زشته. وقت گوشاشم 2 تا گوش خنجریه بلنده و فقط این که میبینید این سفیدیش اگر کمتر باشه بهتره. سینه‌ش هم بازه، 2 تا پاش و 2 تا دستش وسطش بازه. اونجایی که گردن به تن میچسبه و اونجایی که گردن به سر میچسبه اینا بایستی موزون باشه، این کوچیکه نباشه. و دستاشم که بازه، اینجاشم باید خیلی پایین نباشه و رونشم همینجور، رونشم اینجاش باید قوی تر باشه. همینم الان بد نیست و در ضمن چسبیدن این شکمش هم اگر خیلی پایین باشه بده و اینجایی هم که دم در میاد باعثی دمش که اونجا در میاد خیلی نه بلند باشه نه چیز و عقب رونش هم باید موازی باشه که اینجاش ببینید شما الان اینجا این خیلی قشنگه، اگه بالاتر باشه زشته، اگه پایین تر هم باشه این آشغلو اینجا، اگه پایین باشه زشت میشه. اونجایی هم که دم در میاد اگر عقب‌تر باشه بده، باعثی تقریبا اینجوری باشه که خیلی اینجا بالا نباشه و پاهش هم قوی باشه، سمش هم قوی تر باشه و سم زیاد به رنگ خودش باشه. سمه مثلا سیاه باشه بهتره. وسط 2 تا دستش هم باید باز باشه مثل همین تقریبا، اگر به هم نزدیک باشه. اینا هم در ضمن در موقع سواری اینا اگر درست نباشه ممکنه اسب مثلا زمین خوردنش یا راه رفتنش سخت باشه، یا مثلا اگر اینجا به هم نزدیک باشه زودتر زمین میخوره. بله اسبایی که ما داشتیم از همون مال از اون سابقی ها بود، ولی چیزی که هست من اسبا رو در اوایل انقلاب فرستادم منطقه گرمسیری، ولی بعد باز آوردم در منطقه سرسیری. حالا هم در منطقه سرسیری هستند. تعداد اسبام بیشتر شد، بخشیدیم فروختیم اینا، حالا 12 تاش مونده و اسبای هر کدوم یک رگ ازش مشکوک باشم هم نگرش نمیدارم و سعی میکنم که اسبای خوب باشه. هیچ وقت کمتر از 5-6 تا اسب نداشت، هیچ وقت، همیشه. چون ما چند سالی در مهرگرد سمیروم زمستونام موندیم، همون موقع ما همیشه 6-7 تا اسب رو داشتیم و استبل هم داشتیم، در اونجا هم استبل داشتیم که دیگه میموندیم حرکت نمیکردیم.
اسبای ما همون تخم تبکل بود و تاج و کارون و مادیون هم یه مادیونی داشتیم، مادیون زرد، خیلی مادیون معروفی بود در همه جا. یا مثلا یه مادیونی بود کرند، اسمش هم همون مادیون کرند بود چون تنها بود، خیلی قشنگ بود، کرند بود و دست و پا سفید و خیلی چیز. و در ضمن اسبای عشایر کلا زرنگ بود، ولی اسب در شوری چون همیشه اصلا ایلشون هم از جاهای سخت، از کوههای سخت میرفت و میومد، هم از سایر اسبا تندتر بود، هم زرنگتر بود، دوش هم بیشتر بود. البته بیشترین اسب را در قشقایی دولت ایلخانی داشت، در حدود 300 تا اسب داشت، ولی نژاد اسب درشوری کمتر داشت. و این آخر سر که پسران دوله بعد از شهریور 20 اومدن، اونا از اسبای درشوری استفاده کردن و یکی دو تاشم پدرم داد بهشون. ولی بقیه تمام می آوردن و از اسبای درشوری میکشیدن. سیلمیشون اسب درشوری. باید تا نسل سومش را از همین اسبایی که الان هست و درشوری داغ دو داره بکشه. نسل سومی که ماده میشه اون میشه درشوری گفت. بنده در این چند سال فقط 4-5 تا کره مال آقای اسماعیل پور رو داغ کردم. برای سوار شدن وقتی که پا رفت تو رکاب اومدی تو زین باید راست وایسی و در ضمن این دو تا پا نوکش به طرف داخل شکم، نوک پا باید به طرف داخل شکم اسب باشه که اگه خدای نکرده خوردی زمین پات رو رکاب نمونه. و در ضمن با رکاب و با پا بایستی اسب رو هدایت کرد از سمت چپ سمت راست با زانو. اسب رو باید عادت بدی که با زانو برگرده راست یا چپ، یا مثلا تاخت کردن، چارنل، اینا رو باید با زانو یادش بدی. قیقاج هم که اون شکاری که داره میدوه میذاریم، ولی چیزی که از موقعی که شکار میاد باید یه کمی جلوترش بگیری، چون اون سرعت داره اینم سرعت داره. اگه سرعت این کمتر باشه اونو باید یه خورده تفنگ جلوتر بگیری. بله، موقع قیقاج بایستی موقعی که اسب داره میره، ما قشقایی ها افسار را دل میکنیم و خودمون مشغول میشیم تو هوا به تیراندازی، ولی بقیه مردم نه. اونا با یه دست اینا نگه میدارن و بعد تیراندازی میکنن با دست دیگه با هم. ولی اون اینه که اگر تیراندازی کردی دهنه رو ول کردی
از چیز ول نکردی اسب ممکنه سرش بیاره پایین، یا مثلا تیر بخوره به زمین یا بخوره به سر اسب اینجوری، ولی قشقایی ها ولش میکنن، همینجوری همشو ول میکنن. من البته چون اسبهای ایران را مال صاحبان نمیدونم، مال این مملکت میدونم، باعث یه کاری کرد که همون 4 نژادی که در دنیا معروفه اون نژادا اصیل بشن، تبدیل به احسن بشه و همه داشته باشن. و در ضمن متاسفانه هر 4 نژاد دارن خراب شدن یا خراب میشن، برای اینکه از خارج اسب میارن و نگه داشتن تنها 10 نفر یا 20 نفر نیست. باید این مردم بدونن که این اسبا مال مملکته، مال فرد نیست و در نگه داشتن نژادش درست نگه دارن. مخصوصا اسب درشوری رو که من مواظبش هستم میبینم دارن خرابش میکنن. اینایی که الان اسب دارن در کرمان یزد، خصوصا در اصفهان خرابش کردن. آقایون آوردن مثلا مال چوپار از اسبای درشوری از عموی من خریده، ولی بعدش خودش در مجله شماره 8 دنیای اسب نوشته که ما یه اسبی از ایرلند آوردیم، داییش یه اسب از ایرلند آورده. یا مثلا آقای آهنگکوب درست خودش درشوریه و از درشوری اسب خریده، ولی اسب اصیل نیست و اینا اسباشون الان فقط یه تعداد کمی در حدود 24-25 رس اسب درشوری هست که خالصه، که اونم عاقبتش خطرناکه، برای اینکه مجبورن اسبای دیگه رو میارن و قاطیش میکنن و اسبم قاطی شد تا 10 سال نمیشه تبدیل به احسنش کرد.